توی این سوال یک مکانیزم نشون داده شده، میگه اگر ثابت فنر برابر کا باشه و حالت آزاد فنر هم وقتی باشه که تتا صفره، تتا اگر صفر باشه این دوتا عضو روی یک خط قرار میگیرند. اگر در این وضعیت فنر آزاد باشه، رابطه ای رو بین پی و زاویه تتایی که در حال حاضر وجود داره به دست بیارید. خب برای که این زاویه رو پیدا بکنیم، این رابطه رو پیدا بکنیم، از روش کار مجازی میریم. فرض میکنیم که به این مقدار پی یه مقدار کوچولو جابجایی دادیم، یعنی پی به اندازه، اگر اینجا رو x در نظر بگیریم، پی به اندازه دلتا x حرکت بکنه. خب اگر پی به اندازه دلتا x حرکت بکنه، نیروی فنر که این طرف رو به بالا هست برابر با کا دلتا x و این هم به اندازه دلتا y حرکت میکنه و رو به پایین میاد. خب جابجایی رو بنویسیم برای رابطه برای روش کار مجازی. DAU برابر با صفر بایستی باشه. خب DAU اگر برابر با صفر باشه یعنی بایستی P ضرب در دلتا X مقدار کاری که اینجا انجام میشه منهای این طرف فنر نیروش رو به بالا هست ولی رو به پایین حرکت میکنه، پس منهای کا دلتا X مقدار نیروی فنر ضرب در دلتا وای برابر با صفر بایستی باشه. خب مقدار دلتا x رو حساب کنیم، مقدار دلتای کوچیک x رو حساب کنیم و مقدار دلتا کوچیک y رو حساب کنیم و جایگذاری کنیم توی این رابطه. خب برای اینکه مقدار دلتا x رو حساب کنیم، من میام به این شکل عمل میکنم. یک رابطه بین x و l و تتا می نویسم. مقدار x در وضعیتی که قرار داره برابر با l سینوس تتا. خب اگر ازش مشتق بگیریم، دلتا x برابر میشه با l دلتا تتا کوسینوس تتا. این مقدار دلتای x. مقدار دلتای y رو حساب بکنیم. برای پیدا کردن مقدار دلتای y لازمه که مقدار y رو حساب بکنیم و ببینیم که اگر فرض کنیم که مثلا این نقطه رو به عنوان شروع y بگیریم، مقدار y چقدر میشه؟ y میشه طول آزاد در اصل فنر. طول آزاد فنر وقتی اتفاق میفته که فاصله نقطه C تا در اصل محل قرارگیری این دایره به اندازه 2L باشه و حالا که مقدار P ایجاد شده، وارد شده، این فاصله میشه این طول به اضافه این طول، یعنی منهای 2L کوسینوس تتا. این میشه مقدار وایی که در حال حاضر این چرخ جابجا شده. خب میتونیم ازش مشتق بگیریم. دلتا وای میشود مشتق 2L که نسبت به تتا نداره، سمت دیگه مشتق نسبت به تتا میشه دلتا تتا ضرب در 2L سینوس تتا. خب این هم مقدار دلتا وای بر حسب سینوس تتا. یه مقدار دلتا x داریم به خاطر فنر که ببینیم فنر در حالتی که الان قرار داره به خاطر دلتا x، به خاطر در از کشیده شدن چقدر فنر کش اومده. خب فنر هم به اندازه همین وایی که اینجا حساب کردیم کش اومده، یعنی دلتا x هست 2L منهای 2L کوسینوس تتا. خب میتونیم این مقادیر رو جایگذاری کنیم توی رابطه اصلی خودمون. توی این رابطه اگر جایگذاری کنیم میشه P ضرب در دلتا x ضرب در اصل L کوسینوس تتا دی تتا دلتا تتا منهای K در 2L منهای 2L کوسینوس تتا ضرب در دلتا وای ضرب در 2L دلتا تتا سینوس تتا. خب حالا میتونیم این مقادیر رو ساده کنیم با هم دیگه. اولا مقدار دلتا تتا از طرفین ساده میشه، یه L اینجا داریم، این L هم از این سمت ساده میشه و مقدار نیروی P رو میشود به این شکل نوشت. مینویسیم مقدار P برابر است با، خب سمت دیگه تساوی، این رو میبرم به سمت دیگه تساوی، این مساوی صفر هست، برابر با کا از این پرانتز از داخلش یه 2L فاکتور میگیرم، کا 2L
1 منهای کوسینوس تتا ضرب در یه 2 هم داره، ضرب در 2 میشه 4 تا، پس 4L ضرب در سینوس تتا تقسیم بر ضریب پی تقسیم بر کوسینوس تتا. خب میتونیم بیایم و این سینوس رو توی پرانتز ضرب کنیم، میشه 4 تا کائل در سینوس تتا منهای سینوس تتا کوسینوس تتا تقسیم بر کوسینوس تتا. حالا میتونیم مقدار کوسینوس رو توی این پرانتز تقسیم کنیم. پی میشه 4 تا کائل در سینوس تتا به کوسینوس تتا میشه تانژانت تتا منهای کوسینوس با کوسینوس ساده میشه منهای سینوس تتا. پس رابطه بین نیرو و زاویه به این شکل به دست میاد، میشه 4 تا کائل ضرب در تانژانت تتا منهای سینوس تتا.